به نام خالق هستی چه کسی پول مرا برداشت. فصل 13. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم میخواستم به خاطر گوش کردن ویدیوهای قبلی از شما تشکر کنم و از شما همراهان عزیز کانال متاترون میخواهم در صورتی که کتاب مورد نظری میخواهید خوانده شود در قسمت نظرات هم نظرات ارزشمندتان را همین که اسم کتابی که می‌خواهید خوانده شود به همراه نویسنده آن برای ما کامنت کنید. در صورت امکان حتما خوانده می‌شود. با تشکر. کانال متاترون. لطفاً لایک فراموش نشود. امیدوارم تا اینجا توانسته باشم نقشی در اصلاح سبک مالی شما ایفا کرده باشم. سرمایه گذاری های بزرگ. بترسید وقتی بقیه طمع می کنند، طمع کنید وقتی بقیه می ترسند. وارون بافت. زندگی و مرگ موشهای صحرایی. وقتی در مقطع ابتدایی بودم، معلم فیلمی را در کلاس نمایش داد در مورد چرخه زندگی موشهای صحرایی. وقتی فیلم موش صحرایی مادری را نشان داد که یک بچه موش به دنیا آورد، کلاس پر از هیجان شد. همانطور که فیلم این جانور خضار جذاب را نشان میداد میخندیدیم. او بازی میکرد، شیر میخورد و بزرگ میشد. ناگهان من و همکلاسی کوچکم وقتی هزاران موش صحرایی را دیدیم شروع به نفس زدیم. این موشهای خضار جذاب یک دفعه شروع به پریدن کردند و وارد اقیانوس شدند و به سمت مرگ رفتند. میلیون‌ها سرمایه گذار مثل موش صحرایی عمل می‌کنند، ولی به جای از دست دادن زندگیشان تمام پسندازشان را به باد می‌دهند. چرا این اتفاق می‌افتد؟ همیشه دلایل زیادی وجود دارد. یکی از آنها این است که سرمایه گذاران کورکورانه دنبال روی جمع هستند و کاری را انجام می‌دهند که همگانی تر است، نه اینکه سودآورتر باشد. وقتی بازار شروع به رشد می کند، موشهای صحرایی با سرشان به سوراخ زیرزمینی ضربه می زنند. وقتی می بینند دوستانشان در حال ثروتمند شدن هستند، نمی خواهند عقب بیفتند. سپس از سوراخ‌های امن زیرزمینی بیرون می آیند، از جمعیت پیروی می کنند و از صخره به داخل بازار سهام داغ می پرند. چه اتفاقی برای موشهای صحرایی که پریدند میافتد؟ البته که همه موشهای صحرایی از روی صخره به داخل اقیانوس بازار سهام نمیافتند. خیلی ها وقتی میفهمند بازار سهام دچار افت شده و نرخ سود تنزل پیدا کرده است، به داخل بازار املاک و اوراق قرضه میپرند. همچنان موشهای صحرایی هم هستند که از این جمعیت پیروی کنند. چرا این ایده بد است؟ زیرا اکنون هر کس دیگری در بازار املاک و اوراق قرضه سرمایه گذاری می کند که باعث می شود آنها به جای اینکه سرمایه گذاری های امنی باشند برعکس پر از ریسک و خطر شوند. وقتی نرخ سود تنزل می‌یابد، سرمایه گذاری در اوراق قرضه بیش از پیش ریسک پذیر می شود. خرید اوراق قرضه وقتی نرخ سود تنزل دارد مثل خرید سهام .com است، وقتی قیمت‌ها بالا می رود. و وقتی نرخ سود کم می شود قیمت املاک به طور کلی بالا می رود. هرچه قیمت در این بازار بالا رود، سرمایه گذاران بیشتری تصمیم به سرمایه گذاری در املاک می گیرند که باعث می شود این بازار هم خیلی ریسک پذیر شود و هم خیلی بدترین زمان برای سرمایه گذاری. حقایق زیادی در این جمله است. وقتی رانندگان تاکسی و بچه‌های واکسن سرمایه گذاری می کنند،
زمان خروج از بازار فرا می رسد. پدر پولدار همیشه می گفت بدترین موقع برای سرمایه گذاری وقتی است که بازار خوب باشد. پدر پولدار به جای اینکه به ما آموزش دهد دنبال سرمایه گذاری داغ بعدی برویم. از من و پسرش می‌خواست یاد بگیریم سرمایه گذاری های بد را وقتی بازار در رشد است بفروشیم و سرمایه گذاری های با ارزش را موقع افت بازار بخریم. او می گفت بهترین موقع برای وارد شدن به یک سرمایه غیر فعال در سهامتان زمانی است که بازار خوب باشد و آماتورها در بازار مشغول خرید باشند. وقتی در بین سالهای 2002 و 2003 نرخ سود کم شد و بازار املاک رشد کرد، من و کیم املاک حاشیه‌ای خود را به سرمایه گذارانی که از خروج از بازار سهام و ورود به بازار املاک ناامید شده بودند فروختیم. ملکی را که در سال 1989 به مبلغ $55,000 خریده بودیم حدود $100,000 در سال 2003 فروختیم. آن را به فروش رساندیم چون اجاره ها بالا نمی رفت. هزینه های یک واحد دو خوابه زیاد شده بود و به نظر می آمد این ملک در مقایسه با سایر املاکمان ارزش زیادی نداشته باشد. بالاتر از همه اینکه این ملک از بقیه املاک کوچکتر بود. آن را در کمتر از 2 هفته فروختیم. اگر هم آن ملک سرمایه گذاری بزرگی نبود ولی ما به مدت 14 سال هر ماه $1,000 اجاره می گرفتیم. مستاجری داشتیم که 7 سال آنجا زندگی می کرد. بعد از 14 سال 168 ماه درآمد کلی و ناخالص $168,000 یک ماه. $1,000 ضرب در 168 ماه. چون ملک را با پول نقد خریده بودیم پرداخت رهن نداشتیم. هزینه ها کم ولی همانطور که گفتم به مرور زمان در حال افزایش بود. اگرچه سرمایه گذاری بزرگی نبود ولی بعد از 14 سال 300% سود از پولمان کسب کردیم. اساساً بعد از 5 سال آن ملک برای ما مجانی در آمده بود چون $55,000 پایه را پرداخت کرده بودیم و در جای دیگر دوباره سرمایه گذاری کردیم. بعد از سال 5 مثل این بود که پول رایگان کسب می کنیم. پیدا کردن یک زمینه سرمایه گذاری. نکته داستان بالا بالیدن به داشتن یک سرمایه گذاری کوچک نیست. نکته این است که چرا بعضی از سرمایه گذاران می توانند زمینه خوب سرمایه گذاری را پیدا کنند و بعضی دیگر نمی توانند. یکی از مهمترین دلیلی که خیلی از سرمایه گذاران در پیدا کردن سرمایه گذاری خوب شکست می‌خورند این است که فاکتور موش صحرایی را دارند. فاکتور موش صحرایی وقتی پیدا می شود که سرمایه گذاران می خرند چون بقیه سرمایه گذاران هم مشغول خرید هستند. در بیشتر نشریات مالی تبلیغاتی را می بینید که ادعا دارند سهام متقابل انتخاب شماره 1 سال یا 36% سود در 5 سال گذشته یا نرخ 5 ستاره این تبلیغات هستند که موش‌های صحرایی را به دنبال خود می‌کشند. در کل اگر حقیقت دارد که سهام متقابل انتخاب شماره 1 است و طی 5 سال 35% سود داشته باشد پس پایانش نزدیک است. در بازار املاک موش‌های صحرایی وقتی پیدا می‌شوند که می‌شنوند دوستی یا همکاری ملکی به ارزش $125,000 خریده است و 3 ماه بعد آن را $165,000 فروخته. همانطور که پدر پولدار اغلب میگوید داستان‌های موفقیت احمق‌ها را روانه بازار می‌کند.
درسی که از تجربه کردن می آموزید. من به عنوان یک پسر جوان از فیلم موش‌های صحرایی فقط یک حقیقت را نگه داشتم. موش‌های صحرایی هر سال همان کار را دوباره و دوباره انجام می دهند. این موضوع برای سرمایه گذاری هم صدق می کند. همانطور که پدر پولدار گفت فرصتها خود را تکرار می کنند، چون مردم هم اشتباهاتشان را تکرار می کنند. یکی از راه‌های پیدا کردن بهترین زمینه سرمایه گذاری متخصص شدن در اشتباهاتی است که سایر سرمایه گذاران مرتکب می شوند. یکی از رایج‌ترین این اشتباهات زمانی اتفاق می‌افتد که مردم بعد از رشد بازار مثل موش صحرایی می‌شوند. به عبارت دیگر، وقتی یک بازار خوب است، زمان خیلی دیر شده. بنابراین کلمات دانایی اینها میباشند: وقتی بازار داغ است، به یاد داشته باشید مثل موش صحرایی نشوید. اگرچه به نظر رایج می آید، اما وقتی کسی از روی صخره می پرد، پیروی نکردن از او سخت می شود. ابتدایی ترین اشتباهی که مردم انجام می دهند این است: در زمینه سرمایه گذاری می کنند که خیلی محبوب می باشند. دوباره جمله وارون بافت را می گویم: چیزی که محبوب است و خوب عمل می کند را نمی توانید بخرید. 7 روش برای پیدا کردن سرمایه گذاری های بزرگ. پدر پولدار به پسرش و به من یاد داد تا با توجه به موارد زیر به سادگی سرمایه گذاری خوبی پیدا کنیم: خواندن مطالب مالی، دانستن تمایلات، داشتن مشاوران خوب و مهمتر از همه سرمایه گذاری نکردن در آنچه محبوب است. او گفت اگر می‌خواهید سرمایه گذار موفقی شوید، باید بتوانید زمینه سرمایه گذاری خوبی را پیدا کنید که بقیه از دست دادند. به نظر من یکی از دلایلی که مردم پولشان را به غریبه ها می دهند این است که نمی دانند چطور سرمایه گذاری خوبی پیدا کنند. در ادامه 7 روش برای پیدا کردن سرمایه گذاری خوب در بازارهای خوب و بد بیان می شود. بیشتر این روش ها بر اساس موش صحرایی نبودن است. روش اول برای پیدا کردن سرمایه گذاری خوب، مردمی را به یاد داشته باشید که مثل موش صحرایی هستند. یکی از ساده ترین و بهترین روش ها برای پیدا کردن سرمایه گذاری این است که منتظر باشید تا سرمایه گذاران آماتور وارد بازار شوند. آماتورها همیشه دیر می رسند. اکثر وقتی که بازار داغ است، در کل چون دیر می رسند وارد گله می شوند. هیجانی خلق می کنند که باعث بالا رفتن قیمت ها می شود و در نهایت پول زیادی برای سرمایه گذاری می پردازند. بعد از سقوط‌های بازار که همیشه اتفاق می‌افتد، سرمایه گذاران واقعی برمیگردند تا بهترین زمینه سرمایه گذاری با کمترین قیمت را پیدا کنند. این موضوع برای تمام هسته‌های سرمایه حقیقت دارد: تجارت‌ها، اوراق بهادار، املاک یا کالاها. این حقیقت در طول تاریخ رخ داده و شرط می‌بندم در آینده هم اتفاق می‌افتد. یک روز در زندگی اغلب از من پرسیده می‌شود چطور سرمایه گذاری هایم را پیدا می‌کنم. در ادامه مثالی آوردم که نشان می‌دهد چطور چشم و گوشم را به بازار باز نگه می‌دارم تا سرمایه گذاری خوبی پیدا کنم. هر روز صرف نظر از اینکه بازار خوب است یا بد، زمانی را صرف صحبت کردن با سرمایه گذاران آماتور و حرفه‌ای می‌کنم. این روش من برای بررسی مدام بازار است. در یک روز به خصوص دختر یکی از دوستانم به دیدنم آمد و گفت
شانسی در بازار املاک به دست آورده است. او 3 ملک کوچک خریده بود و از آنها $9,000 سود به دست آورد. خیلی هیجان زده بود و میخواست شغلش را رها کند و تمام وقت وارد بازار املاک شود. با او صحبت کردم و متقاعدش کردم که این جوش و خروش بازار املاک باعث می شود به نقطه شکست نزدیک باشد و باید محتاطانه تر عمل کند. وقتی بازارها به سرعت رشد می کنند و سود سریعی توسط آماتورها به دست می آید، برای من به معنی نزدیک شدن سرحد آخر بازار است. وقتی آماتورها شغلشان را کنار می گذارند، زمان شکست بازار قریب الوقوع می شود. توماس به عنوان یک شکارچی یک بار نوشت وقتی جاده خارق‌العاده می شود، این خارق‌العادگی در هم خواهد شکست. صبح روز بعد یک نفر به من زنگ که الماسی برای فروش داشت. او گفت با شغلم مشکل دارم. هیچ فروشی صورت نمیگیرد و من باید هزینه هایم را بپردازم. آیا به الماس من علاقه دارید؟ اگر بابت آن به من پول دهید می توانم برای چند ماه دیگر تا کریسمس دوام آورم. بعد از کریسمس همان الماس را 25% بیشتر از پولی که پرداختید از شما می خرم. از آنجایی که نمی توانستم الماس را از شیشه تشخیص دهم، آن فرصت را رد کردم. بعد از نهار یک دوست از سنگاپور به من ایمیل زد و پرسید آیا قصد خرید بعضی از املاک او در نیوزلند را دارم. او نوشت من بیشتر از توانایی خودم در آخرین ملک سرمایه گذاری کردم. سعی کردم وضعیت را تغییر دهم، اما هزینه آن بیشتر از پیش بینی هایم بود. بی پول شدم و باید اقساط وامی که دارم را بپردازم. بانک فشار زیادی به من آورده است. خیلی سریع $100,000 می خواهم تا پروژه را تمام کنم و آن را بفروشم. 3 ملک در نیوزلند دارم. اگر به سرعت $100,000 به من بدهی، آنها را به قیمت ارزیابی شده به تو می فروشم. برایش نوشتم آن 3 ملک چه هستند، کجا قرار دارند و چرا می خواهی آنها را بفروشی. دیگر برایم ننوشت. فکر کنم بانک فشار بیشتری به او آورد. بعد از شام همسرم کیم یک تلفن از شریک املاکیمان دریافت کرد. پیامش این بود: خریدار مشاجره داشت. آخرین بانک هم او را رد کرد. کیم پرسید پس بعد از 9 ماه نهایتاً ملک مال ماست. درست است، به ما به قیمت بهتری پیشنهاد شد. خوب است، بگیرش و بهترین تلاشمان را برای این پروژه انجام می دهیم. 11 ماه قبل از آن تلفن گروه ما همان ملک را برای خرید زیر نظر داشت، اما فروشنده به جای ما به کسی فروخت که قیمت بیشتری پیشنهاد داده بود. حالا آن خریدار دچار مشکل مالی شده بود و باید به سرعت ملک را می فروخت. هر ماه پول زیادی را از دست داده بود زیرا مراقب مستاجرش نبود و او به سرعت خانه را خالی کرده بود. بنابراین نه تنها به خاطر وامی که گرفته بود پولش را از دست داد، بلکه به خاطر خالی ماندن خانه هم درآمد اجاره‌اش قطع شده بود. 5 ماه بعد به ما زنگ زد و ملک را پیشنهاد داد، ولی به قیمت بالاتر. قبول نکردیم. بنابراین فروشنده جدید آن را به خریدار جدیدی فروخت و فکر کرد میتواند اشتباهش را جبران کند. وقتی با ناجی جدیدش دعوا کرد، دوباره به گروه ما زنگ زد. مایل بود تا ملک را به قیمت حتی پایین تر از قیمت پیشنهادی ما بفروشد. به اندازه کافی اشتباه کرده بود. فکر کرده بود بازار املاک ساده است، ولی برای او اینگونه نبود. به سرعت پولش را از دست داد و فقط می‌خواست خلاص شود.
وقت کافی برای پیدا کردن خریدار جدید نداشت. بعد از کمی تحمل اکنون ملک مال ما بود. فرصتها خود را تکرار می کنند. پدر پولدار گفت فرصتها خود را تکرار می کنند. می توانی روی مردم حساب کنی که اشتباهشان را بارها و بارها تکرار می کنند. ممکن است شخص عوض شود ولی اشتباه همچنان به همان صورت باقی می ماند. متخصص شدن در یک اشتباه معین باعث ثروتمند شدن شما می شود. وقتی مردم اشتباه می کنند بازار به شما بهترین سرمایه گذاری های جهان را پیشنهاد می دهد. وارون بافت می گوید من اغلب به بازار می روم تا ببینم کسی کار احمقانه ای انجام می دهد یا نه. حماقت بزرگتر. در دنیای سرمایه گذاری افرادی که به جای گردش نقدی بازی سود کلان را انتخاب می کنند اغلب بازی حماقت بزرگتر را انجام می دهند. به عنوان مثال حماقت بزرگتر در هر جا که کسی بگوید من این سهام را $25 خریدم بگوید من این سهام را به قیمت $35 می فروشم یا خانه ام را $250,000 خریدم و دلال به من گفت تا 5 سال دیگر قیمتش $35,000 می شود وجود دارد. اینها کلمات حماقت بزرگ سرمایه گذاری بر اساس وجود حماقت به جای خودشان هستند. در حقیقت میخواهم بگویم بیشتر بازارهای سرمایه گذاری بر اساس ایده حماقت بزرگتر پای ریزی شده اند. وقتی بازاری از حماقت بزرگتر خالی شود سقوط می کند. بازار وقتی آخرین احمق پیدا شود و سهام، تجارت، ملک یا سهام متقابل را بخرد سقوط می کند. وقتی احمقها بخواهند خارج شوند بهترین فرصتهای معامله پدیدار می شوند. وارون بافت می گوید وقتی بقیه طمع دارند بترسید و وقتی بقیه می ترسند طمع کنید. بهترین زمان برای پیدا کردن بهترین سرمایه گذاری. راه شماره 1 پیدا کردن سرمایه گذاری وقتی است که موشهای صحرایی به سمت صخره می دوند و طمع زیادی دارند. پدر پولدار همیشه می گفت طمع به اضافه حماقت مساوی است با فرصت. پس این 5 درس برای پیدا کردن سرمایه گذاری را به خاطر بسپارید و به یاد داشته باشید موقع سرمایه گذاری کردن خیلی از مردم مثل موش صحرایی هستند. 1. موشهای صحرایی تأخیر دارند و سرمایه گذاران سریع هستند که باعث خرید و فروش می شود. 2. پیدا کردن معاملات خوب در بازارهای بد ساده تر از بازارهای خوب است. 3. وقتی بازار بد است موشهای صحرایی در سوراخ‌های زیرزمینی کثیفشان پنهان می شوند ولی سرمایه گذاران به میدان می آیند و ثروتمند می شوند. 4. در یک بازار خوب هم می توانید کسب سود کنید. فقط باید سرمایه گذار باهوشتری باشید. وقتی بازار در بهترین شرایط است بالاترین ریسک را دارد. پس خیلی مراقب باشید. 5. 4 بازار خوب است. سخت‌ترین کاری که باید انجام داد این است که موش صحرایی نباشید. وقتی بازار بد است سخت‌ترین کار این است که سرمایه گذار خوبی باشید. راه دوم پیدا کردن سرمایه گذاری بزرگ. تراژدی یا مصیبت شخصی. دومین راه پیدا کردن سرمایه گذاری های خوب است. طریق تراژدی و مصیبت شخصی می باشد. از پیدا کردن زمینه های سرمایه گذاری به این شکل لذت نمی برم.
اگرچه انجام دادم. خیلی سال پیش خانه‌ای برای خرید پیدا کردم. صاحب آن مردی بود که شغلش را از دست داده بود. 2 هفته تا رهن شکنی بانک فرصت داشت. وی به من گفت به اندازه پولی که بانک می‌خواهد بپرداز و خانه مال تو. گفتم نمیخواهم این کار را انجام دهم. ببین تو کمکم میکنی نجات پیدا کنم. چطور این کار را انجام دهم؟ اگر به اندازه بدهیم پول پرداخت کنی دیگر کارت اعتباریم از بین نمی رود و وقتی دوباره روی پای خودم ایستادم خانه بهتری برای خانواده‌ام می خرم. اگر پیشینه بدی در کارت اعتباری داشته باشم خرید خانه سخت‌تر می شود و باید نرخ سود بیشتری بپردازم. اگرچه احساس خوبی برای خرید خانه از آن شخصی نداشتم اما میدانستم از من کمک می‌خواهد تا این تراژدی تمام شود. نکته این است وقتی تراژدی شخصی اتفاق می‌افتد بیشتر افراد ناچار به فروش می‌شوند. اگرچه این زمان برای سرمایه گذاری خوب است اما پیشنهاد می‌دهم اجازه دهید وجدانتان شما را راهنمایی کند. راه سوم پیدا کردن سرمایه گذاری بزرگ. بحران اقتصادی. بحران اقتصادی یک انقباض ساده در اقتصاد است. بحران اقتصادی بر چند اساس کلی رخ می دهد که باعث می شود باز هم خرید فرصتها تکرار شود. واضح است بحران اقتصادی برای تجارت مثل مصیبت شخصی است. در طی یک بحران خیلی از تاجران برای یک پنی تجارت و تجهیزاتشان را می فروشند. ملک‌های شخصی افت قیمت پیدا می کند. این موضوع برای خودروها، خانه‌های ویلایی و قایق‌ها هم صدق می کند. اشخاص ممکن است دارای املاک و سرمایه‌های زیادی باشند اما پول نقد ندارند. مثال بزرگ این رویداد مؤسس شرکت .com است. او وقتی سهامش با ارزش بود ماشین‌های جدید می‌خرید، خانه‌های بزرگ و وسایل بیشمار که آنها را در بازی گردش نقدی اسباب می‌نامیم. بعد از سقوط .com این شخص مجبور شد ماشین‌ها، خانه و اسباب را به سرعت هرچه تمام‌تر بفروشد تا پول نقد کافی فقط برای زندگی کردن کسب کند. این فروش بزرگ دارایی‌ها فرصت بزرگی بود برای کسانی که به دنبال خرید نقدی اسباب به قیمت حراجی بودند. فروشنده از اینکه خریداری پیدا کرده و خریدار از اینکه آنها را ارزان می‌خرد خوشحال بودند. در همین زمان سرمایه‌های شرکت .com مثل مبلمان و کامپیوترها هم قابل فروش به قیمت خیلی کم بود. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.